دوستای عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. اگه از قدیمیای شهرک غرب باشید احتمالاً اسم پاساژ گلستان که میاد کلی خاطره براتون زنده میشه. اینجا فقط یه مرکز خرید معمولی نیست، نزدیک 3 دهه است که بخشی از زندگی و پاتوق‌های این محله بوده. گلستان در خیابان ایران زمین قرار گرفته و طراحی متفاوتی داره. ساختمونی که دور 2 حیاط شرقی و غربی شکل گرفته و همین حیاط‌ها از قدیم یکی از قسمت‌های خاص مجموعه بودن. حتی امروز هم بین قدیمی‌های گلستان داستان‌ها و خاطرات زیادی درباره حیاط شرقی گفته میشه. یه زمانی اینجا فقط برای خرید نمی اومدن. جوانای شهرک برای قرار و دور همی می اومدن. کافه می رفتن، توی حیاط می چرخیدن و ساعتها همین اطراف وقت می گذروندن. بعضی از مغازه ها و پاتوق‌های قدیمی هم هنوز برای اهالی محله اسم و رسم خودشونو دارن. جالبه بدونید طراحی اولیه مجموعه به کامران دیبا نسبت داده شده و ایده معماریش هم با پاساژهای امروزی خیلی فرق داره. به جای اینکه فقط یه فضای بسته و پر از مغازه باشه، حیاط و فضای باز رو هم وارد تجربه خرید کرده. البته گلستان امروز دیگه اون گلستان چند دهه پیش نیست. خرید مردم عوض شده و خیلی از پاتوق‌های قدیمی تهران کم کم شکلشون تغییر کرده. ولی هنوز وقتی وارد اینجا میشی یه حس نوستالژیک داره. حالا بریم یه دور داخل پاساژ بزنیم، حیاط‌ها و مغازه ها رو ببینیم گلستان امروز چقدر با گلستانی که قدیمی های شهرک غرب ازش خاطره دارن فرق کرده.
چه بازیش؟
گفتم دستی بهش بزنم روز تا همیشه چرا بیرون میکردی نگاه خونه میگفت اون وسطی ستاره الان